در اعماق کوههای اوزارک توی میزوری، جایی که چندین فیلم سینمایی ترسناک فیلمبرداری شده، راز عمیق و نگران کننده‌ای نهفته است که در نهایت به شایعات داخل تیک تاک و فضای مجازی ختم میشه. همه چیز از گم شدن یک زن شروع شد و پلیس ها خبر نداشتن یک کشف وحشتناک در انتظارشونه. بریم به سال 1988 توی آمریکا. با یک دختری آشنا شیم به نام کسیدی رین وارر. کسیدی 9 جون به دنیا میاد. اطلاعات زیادی در رابطه با دوران کودکی کسیدی نبود. فقط تا همین حد بهتون بگم که بالاخره از دبیرستان فارغ التحصیل میشه و به محض تموم شدن درسش با یک مرد جوانی آشنا میشه به نام بن. به سرعت با هم ازدواج میکنن، یک رابطه پرشور و پرهیجانی داشتن و به زودی هم صاحب یک فرزند میشن، یک پسر بچه. کسیدی و بن مثل هر زوج دیگه‌ای مشکلاتی توی زندگیشون داشتن، اما این مشکلات اونقدری بزرگ نبود که منجر به جداییشون بشه یا دعواهای خیلی آنچنانی. اما یه ذره زندگی بعد از به دنیا اومدن پسرشون برای هر دو سخت‌تر میشه. اولین موضوع و در واقع مهمترین موضوع هم وضع مالی این زوج بود. نه بن نه کسیدی هیچ کدومشون پولدار نبودن و وضعیت مالی متوسط رو به پایینی داشتن. خب وقتی آدم وضعیت مالیش بد باشه، با وجود یک بچه، خیلی وقتها مشکلات کمرش رو سریعتر میشکونه و هر چیزی میتونه باعث درگیری و ناراحتی توی زندگی مشترکشون بشه. این درگیری‌ها و مشکلات یه مقدار شدیدتر میشه تا حدی که توی جون 2006 بن به خاطر رفتار نادرستش با فرزندش، با پسرشون میره به دادگاه. در واقع کسیدی از بن شکایت میکنه. این رفتار نادرست که دارم بهتون میگم، نه این که مثلا حالا بن بچهش رو کتک میزد یا آزار و اذیت جنسی و جسمی به بچه میرسوندا، اما علنا هیچ مسئولیتی قبول نمی‌کرد. خیلی وقتها فریاد میزد، بدرفتاری می‌کرد. از این قبیل رفتارها که خب باز هم این رفتارها رفتارهای درستی نیست و نشون دهنده اینه که شما سرپرست مناسبی برای اون بچه نیستید. در نهایت توی دادگاه این حکم رو میدن که حضانت بچه باید با کسیدی باشه و بن موظفه در طول ماه $224 پول پرداخت کنه به کسیدی و پسرشون. اما خب یک مشکلی وجود داشت. ماهی $224 حتی توی سال 2006 مبلغ خیلی کمیه و کسیدی نه شغل درست حسابی داشت و نه میتونست با این پول هزینه‌های خودش و این بچه رو تأمین کنه. از نظر روحی روانی هم به یک فروپاشی رسیده بود. همین که بالاخره همش توی جر و بحث بود با بن، از یک رابطه اومده بود بیرون، الان توی کارهای طلاق بودن. خودش رو یک زن ناموفق میدید و اصلاً توی شرایط روانی نبود که بتونه حتی خودش رو جمع جور کنه، چه برسه به این که بخواد یک بچه‌ای رو نگه داره. در نهایت تصمیم میگیره بچه رو بذاره برای فرزندخوندگی. خب بن که حق نداشت از این بچه نگهداری کنه، خود کسیدی هم نمیتونست از پس نگهداری این بچه بر بیاد، حالا چه مالی چه روانی، و این میشه که بچه رو میذاره توی یک پرورشگاهی به امید اینکه یه خانواده دیگه‌ای حالا بیاد این بچه رو به سرپرستی بگیره، یا اینکه حداقل اونجا افراد دیگه‌ای هستن که نیازهای اولیه این بچه رو تأمین میکنن. بالاخره بعد از حدوداً 1 سال کسیدی کارهای جداییش تموم میشه، میتونه از بن جدا شه. بچه رو هم که واگذار کرده بود به یک مرکزی مخصوص کودکان بی سرپرست و
جایی رو هم نداشت بتونه زندگی کنه. گفتم بهتون شغل ثابتی نداشت، از نظر روانی هم توی شرایطی نبود که بتونه مسئولیت یک شغلی رو قبول کنه و در ازاش پولی دریافت کنه. پس این میشه که تصمیم میگیره بره تا با مادرش زندگی کنه. کسیدی اینجا سنش هم خیلی کمه، فقط 19 سالشه. این رو هم در نظر بگیرید. یک دختر 19 ساله عملاً خیلی جوان‌تر از اون چیزیه که بتونه مسئولیت زندگی مشترک رو قبول کنه. گفتم شاید براتون جالب باشه که خب چرا یک آدمی بعد از جدایی یا بچه‌دار شدن انقدر به هم ریخته. کسیدی توی سن پایین بچه‌دار شد، توی سن خیلی پایین ازدواج کرد و زایمان زود هنگام بچه‌دار شدن توی سن پایین، وارد یک زندگی مشترک شدن در سن پایین، اون مسئولیتی که زندگی مشترک داره، تمام اینها فشار روانی روی آدم‌ها به وجود میاره و این میشه که یهو میبینن به یه تایم استراحتی نیاز دارن، منتالی دیگه نمیتونن چیزی رو تحمل کنن. به هر حال کسیدی میره تا مادرش زندگی کنه و توی 13 اپریل یک اتفاقی میفته برای مادرش. اسم مادر کسیدی تریسی بود. اینجا 43 سالشه تریسی و با دوست پسرش هم زندگی میکنه، یک پسری به اسم لئونارد. لئونارد دوست پسر مادرش مرد خوبیه، با کسیدی خیلی خوش برخورد بود، خوش رفتار بود، جوری برخورد نمی‌کرد که حالا کسیدی معذب شه از این که داره با مادرش و با دوست پسر مادرش زندگی میکنه، حس کنه که بینشون زیاده، حس کنه که عضو اضافه‌ایه. 13 اپریل لئونارد با پلیس یک تماسی میگیره و میگه که من میخوام ناپدید شدن دوست دخترم رو، یعنی تریسی مادر کسیدی، گزارش بدم. به نیروهای پلیس میگه تریسی عادت داشت که هر از گاهی توی اوقات فراغتش بره یه سری مناطق دور افتاده و خلوت به دنبال اشیای عتیقه و حالا شایدم یه گنجی پیدا کنه، به دنبال اینجور چیزا باشه. اما الان چند ساعت گذشته، هیچ وقت انقدر دیر نمی کرد و هرگز هم از این عادتهایی نداشتش که اگر میخواد جایی بره به من خبر نده، من رو همیشه مطلع میکرد و حالا دیر کرده به من هم خبر نداده که بعد از اینجا کجا میخواست بره. من حس خوبی ندارم، احساس میکنم که دلیل این دیر کردش یک اتفاق بد میتونه باشه. یک افسری میاد خونهشون، صحبت میکنه باهاش، مشخصات تریسی رو میگیره، توی اون منطقه گشت میذارن، دنبال تریسی میگردن، اما با وجود چندین و چند روز سرچ کردن هیچ اثری از تریسی پیدا نمی‌کنن. این چند روز تبدیل میشه به چند هفته. این چند هفته تبدیل میشه به چند ماه و این چند ماه میشه 1 سال. 1 سال بود که حالا از تریسی هیچ خبری نبود و رسما پرونده شده بود یک پرونده سرد، یک پرونده مفقودی سرد شده. 1 سال بیایم جلو، برسیم به سال 2008. 8 می. یه آقایی توی مزرعه ها کار میکرد. شغلش این بود که بره برای بقیه مزرعه دارا کود پخش کنه و توی امورات مزرعه بهشون کمک کنه. رفته بود تو مزرعه یکی از این مزرعه دارا، داشت کود پخش میکرد و یهو یک جسدی پیدا میکنه. نیروهای پلیس رو خبر میکنه. نیروهای پلیس میان. در واقع چیز زیادی از این جسد باقی نمونده بود، بیشتر میشه گفت استخون بود. این استخون‌ها رو حالا هر چیزی که مونده بود از این جسد برمیدارن میبرن برای آزمایش. بعد از آزمایش‌های لازم میفهمن بله، جسد متعلق به تریسی مادر کسیدیه. متاسفانه. اما هیچکس نمیدونست چه اتفاقی برای تریسی افتاده. جسد تریسی چه جوری اونجا رفته، چه بلایی سرش اومده و گفتم بهتون علنا نمیشد بهش گفت جسد. در حد چند تا استخون باقی مونده بود. پس نیروی پلیس نمیتونست خیلی حتی علت مرگ رو هم بفهمه. هیچ دلیلی برای مرگ اعلام نشد، هیچ مظنونی وجود نداشت، هیچ کسی دستگیر نشد. با وجود تلاش‌های بیش از حد دوست پسر تریسی و دخترش کسیدی، با اینکه با خبرنگارهای مختلف صحبت کردن، از نیروی مردمی کمک خواستن، اما این کیس همینجوری حل نشده باقی موند. نه دلیل مفقود شدن مادرشون رو فهمیدن و نه دلیل مرگش.
ما یک جامپ 13 ساله بکنیم. 13 سال بیایم جلو. برسیم به سال 2021. اون سالها که مادرش مفقود شد و بعد از یک سال گفتن که جسد مادرش پیدا شده و فهمید مادرش مرده. خب تازه داشت بهبود پیدا می‌کرد دیگه از نظر روانی. حالش خیلی بدتر شده بود و اطرافش هیچ کسی رو نداشت به جز خالش کورا. با خالش کورا صمیمیتر میشه بعد از مرگ مادرش. کورا یه مقدار هم دلش برای کسیدی میسوخت. احساس میکرد که کسیدی تک و توک داره مواد مخدر مصرف میکنه. حال روحیش خیلی خوب نیست. برای همین ارتباطش رو با کسیدی نگه داشته بود. مدام با هم رفت و آمد داشتن. یعنی عملاً کسیدی پیش کورا زندگی نمی‌کرد، با خالش زندگی نمی‌کرد، اما یک سره میومد به خالش سر میزد. در واقع یکی از اصلی ترین دلایلی هم که کسیدی به کورا سر میزد و یک ارتباط صمیمی این دو نفر با هم داشتن، اصرار کورا بود برای اینکه کسیدی بره بچهش رو از پرورشگاه پس بگیره. خالش کورا همیشه یک عذاب وجدانی داشت، یک ناراحتی داشت که بچت رو تو گذاشتی پرورشگاه. خب کسی بهش میگه من واقعا توانایی نگهداری از این بچه رو ندارم، من اصلا خونه ثابتی ندارم. کسی یه حالتی بودش که چند شب خونه خالش میخوابید، چند شب خونه حالا بقیه دوستاش میخوابید. الان هیچ جای ثابت، هیچ لوکیشن خونه ای از خودش نداشت. میگه من چجوری وقتی یه جای ثابتی ندارم یک بچه‌ای رو برای خودم بزرگ کنم. در نهایت کورا میگه خیلی خوب، بیا بریم بچه رو از پرورشگاه بیاریم و من حضانتش رو قبول میکنم. این کار رو هم میکنن. 25 آگوست سال 2021 خاله کسیدی کورا با پلیس تماس میگیره و اعلام مفقودی کسیدی رو میده. میگه آخرین بار کسیدی رو ماه پیش دیدم و این میزان تأخیرش خیلی برای من عجیبه. میگه حدوداً 6 هفته است، یعنی یک ماه حتی بیشتر، 6 هفته است که من از کسیدی خبر ندارم و این میزان غیبت طبیعی نیست. مهمترین دلیلش هم اینه که بچه کسیدی با من داره زندگی میکنه. کسیدی همیشه عادت داشت هفته‌ای چند بار بیاد و به بچهش سر بزنه. هرگز توی این سالها پیش نیومده بود 6 هفته ازش خبری نباشه. من میدونم که این نیومدنش یک دلیل بد داره. نیروی پلیس میاد تا گزارش پر کنه و یه سوالی از خالش میپرسن. از کورا میپرسن آخرین چیزی که تو از کسی یادته چیه؟ راجب کسی حرف زد، راجب شخص خاصی، با شخص خاصی دیدیش. کورا کمی فکر میکنه و به یه آقایی به اسم جیم اشاره میکنه. این آقای جیم یه راننده کامیون بود، یه کامیون نقره‌ای داشت و یه کابینی هم توی یه کلبه‌ای که داخل یک منطقه دورافتاده است داشت. وقتی میگم منطقه دورافتاده یعنی واقعا دورافتاده. ببینید اون منطقه‌ای که این آقای جیم کلبش هست انقدر دور افتاده است که اهالی به اصطلاح بهش میگن اسپوکی وال. اسپوکی توی زبان انگلیسی به معنای ترسناک، شبح ماننده، یه همچین چیزایی. انقدر این منطقه خالی از عبور و مرور هر آدم زنده‌ای بود که محلی های سری شایعه درست کرده بودن که توی این منطقه پر جن و روحه و ارواح را میرن. از این شایعاتی که زیاد دیده شده توی مناطق خلوت درست میکنن. مردم هم دوست دارن هیجان بدن به همه چی دیگه. کلبه این آقا چنین جایی بود. داستان از چه قرار بود؟ چیزایی که پلیس میفهمه که کسیدی قبل از گم شدنش اصلاً وضعیت مالی خوبی نداشت. چندین و چند بار تلاش کرده بود یک شغل ثابتی به دست بیاره اما نتونسته بود و علنا بی خانمان بود. هر از گاهی پیش هر کسی که میتونست زندگی میکرد. یکی از این کسایی که به کسیدی پیشنهاد داده بود اوکی تو میتونی بعضی وقتا بیای تو خونه من زندگی کنی، یه آقایی بود به نام جیمز فلپس که به اصطلاح جیم هم صداش میکردن. من همون جیمز از اینجا به بعد صداش میکنم، اسم اصلیش. جیمز 58 ساله بود. خب کلبشو که گفتیم تو چه منطقه‌ایه. پلیس حالا این اطلاعات رو داشت، باید میرفت تا با جیمز صحبت کنه. میره سراغ جیمز، راجب کسیدی ازش سوال میپرسه و جیمز میگه که من از کسیدی بیخبرم.
آخرین صحبتی که من با کسیدی داشتم این بودش که به من گفت میخواد من رو ترک کنه، میخواد در واقع زندگی توی این خونه رو ترک کنه و روی پاهای خودش وایسه. ارتباط این دو نفر هم به گفته خود جیمز یک ارتباط دوستانه‌ای بود، یعنی رابطه جنسی با هم نداشتن، دوست دختر دوست پسر نبودن، مثل دوتا رفیق بودن. عملاً پلیس از مصاحبه کردن و صحبت کردن با جیمز چیز خاصی دستگیرش نمیشه و چاره‌ای هم نداشت جز اینکه حرفهای جیمز رو باور کنه. میگن خیلی خب این کیس همینجوری واسه خودش حل نشده میمونه تا ببینیم چه اتفاقی میافته. یه ذره بیایم جلوتر در حد چند هفته و برسیم به 16 سپتامبر. یک مأمور FBI توسط یک فرم الکترونیکی آنلاین اما ناشناس یه چیزی دریافت میکنه، یه عکسی که این عکس خیلی براش عجیب بود. توی این عکس یه زنی نیمه برهنه بود با وضعیت خیلی افتضاح توی یک قفس. خب این عکس خیلی وحشتناکه و مأمور FBI شروع میکنه سرچ زدن در رابطه با کیس هایی که اخیراً اتفاق افتاده، اگر کیس قتل حل نشده‌ای بوده، اگر کیس مفقودی بوده و میرسه به کیس کسیدی. وقتی عکس های کسیدی رو نگاه میکنه و با اون عکس مقایسه میکنه میفهمه بله چهره ها یکسانه، مطمئن میشه که این زنی که توی این عکسه توی قفسه و انقدر وضعیت ناجوری داره همون کسیدیه. اینجا 2 تا روایت وجود داره، من هر دو رو بهتون میگم. روایت اول میگه این مأمور FBI داشت توی دارک وب میچرخید، بعضی از پلیس ها وظیفه‌شون اینه که توی چنین فضایی پرسه بزنن به صورت شخص ناشناس، به صورت یوزر ناشناس در واقع، و خلاف‌ها رو پیدا کنن. اشخاصی که کلاهبرداری میکنن، اشخاصی که پولشویی انجام میدن، اشخاصی که مواد جابجا میکنن، تفنگ خرید و فروش تفنگ انجام میدن یا حتی توی بعضی از کیس‌های نادر قاچاقچی‌های آدم رو پیدا میکنن. این مأمور FBI هم به این دلیل داخل دارک وب بود که عکس‌های کسیدی رو میبینه و یهو به نظرش آشنا میاد که این چهره چقدر آشناست. خب اول از همه این که این عکس ها خیلی وحشتناک بود. هر کسی عکس یک زنی رو ببینه حالت نیمه برهنه توی یک قفس با یه وضعیت خیلی کرکسیف و افتضاح، طبیعتاً تا روزها این عکس تو ذهنش میمونه و نخوادم کنجکاوی کنه دست خودش نیست، باید کنجکاو میشه. وقتی اینا رو بررسی میکنه میبینه ای آره این کیس کسیدیه. منبع دوم یه حرف دیگه ای میزنه، میگه به صورت ناشناس این مدارک برای پلیس ارسال میشه، چیزی که من هم برای شما تعریف کردم و اون منبع ناشناس ذکر کرده که این عکس های کسیدی توی دارک وب پره ریخته و من همین عکس ها رو از داخل دارک وب پیدا کردم و احساس میکنم که این زن هنوز زنده است، این زن به کمک نیاز داره، برای همین واسه شما یعنی نیروی پلیس ارسالشون کردم. نیروی پلیس تنها کاری که میتونست انجام بده این بودش که بره سراغ جیمز. چرا به جیمز شک کردن؟ چون فقط و فقط توی یک منطقه خیلی دور افتاده آدم میتونه یک قفس بزرگی نگه داره، یک آدم رو توی اون قفس نگه داره و حالا هر چقدر همون زن فریاد بزنه کسی صداش رو نشنوه. توی آپارتمان خونه که آدم نمیتونه این کارها رو انجام بده. خب جیمز هم یه همچین محوطه‌ای رو داشت دیگه، یه همچین کلبه‌ای رو داشت. دوباره نمیرن سراغ خود جیمز مستقیم. یک بار با جیمز صحبت کرده بودن، جیمز گفته بودش که نه من از کسیدی خبر ندارم، آخرین بار رفته بود گفته بود میخوام رو پای خودم وایسم و میدونستن اگر دوباره برن همین حرفای الکی رو جیمز میخواد بهشون تحویل بده. پس مستقیم از قاضی حکم بازرسی تلفن همراه جیمز رو میگیرن. بعد از این حکم وقتی که دسترسی پیدا میکنن به تلفن همراه جیمز، 7 تا عکس وحشتناک رو توی گوشی جیمز کشف میکنن. این عکس ها چی بود؟ کسیدی بود که نیمه برهنه و دست و پا بسته، دهن بسته به صورت یک شخص زندانی داخل همون کلبه جنگلی حبس شده.
وضعیت کسیدی اصلا توی این عکس‌ها خوب نبود. عکس‌ها به معنای واقعی وحشتناک بود. حالا الان پلیس مطمئن بود که به شخص درستی شک کردن و هر چیزی که هست زیر سر جیمزه. پرونده هم خیلی پرونده حساسی بود چون احتمال این که همچنان کسیدی رو زنده پیدا کنن وجود داشت. یک نیروی پلیس میفرستن برای ولنس چک. ولنس چک چی هست؟ زمانیه که جون یک آدمی توی یک لوکیشنی به خطر افتاده و حالا بر اساس شک خود پلیس یا گزارش اطرافیان، خانواده اون شخص، همسایه ها، میگم اطرافیان به نیروی پلیس اطلاع دادن که ما احساس میکنیم بنا به این دلایل جون یک نفر توی این لوکیشن به خطر افتاده و پلیس باید بره اون لوکیشن رو چک کنه، وجب به وجب اونجا رو بگرده، یا شخص مورد نظر رو پیدا کنه و یا از حضور نداشتن اون فرد توی اون لوکیشن مطمئن شه. الان هم اینجا نیروی پلیس احتمال میدادن که خب کسیدی قطعا یه جا توی این خونه مخفی شده، چون بار اولی هم که پلیس رفته بود با جیمز صحبت کرده بود با حکم نرفته بود دیگه، حالت دوستانه رفته بود. معمولا وقتی نیروهای پلیس دوستانه میرن اجازه ندارن خیلی همه جای خونه رو سرک بکشن. نیروهای پلیس وارد خونه جیمز میشن. جیمز به اون نیروی پلیس میگه من که بهتون گفتم کسیدی رفته، کسیدی نیست، به من گفته کلا میخوام برم یه ایالت دیگه زندگی کنم. اما خب پلیسا خیلی به حرف کار نداشتن، دنبال مدرک بودن. جیمز در ادامه میگه 25 جولای روزی بودش که کسیدی تمام لوازمش رو جمع کرد و رفت، این خونه رو ترک کرد. اتفاقا من تا لحظه ای هم که داشت میرفت داشتم تماشاش میکردم، رفت انتهای خیابون، سوار ماشین یکی شد و کلا دور شد. من از اون موقع به این ور دیگه ندیدمش. نیروهای پلیس کل خونه جیمز رو میگردن اما هیچ اثری از کسیدی پیدا نمیکنن. حتی توی اون اتاقی که به گفته خود جیمز کسیدی اونجا زندگی میکرد، لوازمش رو اونجا گذاشته بود، میبینن خیلی همه چیز مرتبه، خیلی خلوته. جیمز میگه خب من که بهتون گفتم به خاطر اینکه کسیدی تمام لوازمش رو جمع کرده رفته. اما از نظر پلیسا این میزان خلوتی به خاطر این بود که یک نفر اتاق رو بیش از اندازه تمیز کرده. کسیدی توی این کلبه پیدا نشد، هیچ کس نمیدونست که الان کجاست و به عنوان یک فرد گم شده همچنان پروندهش باز بود. با این حال نیروهای پلیس به طرز عجیبی پرونده رو ول میکنن. میگن خب ما که رفتیم خونه جیمز رو گشتیم، نبود دیگه، شاید واقعا این زن رفته. خیلی برای من عجیبه که چطور یهو نیروهای پلیس بی خیال این کیس میشن با وجود 7 تا عکس عجیب و این عکس ها داره علنا نشون میده که جون یک آدمی در خطره. پلیس ها وظیفه‌شونه که از صحت این عکس ها اطمینان پیدا کنن، کیس رو ول میکنن. وقتی میگم پلیس ها منظورم پلیس های محلیه. اون مأمور FBI هنوز چسبیده بود به این پرونده. براش منطقی نبود گم شدن مادرش چند سال پیش و پیدا شدن جسدش بعد از 1 سال. علت مرگ نامعلوم. علت ناپدید شدن نامعلوم. قتل بوده، اگر قتل بوده قاتل کیه نامعلوم. همه چی تو کیس مادرش نامشخص بود. بعد حالا خود کسیدی ناپدید شدنش، کشف این عکس‌های عجیب و غریب توی دارک وب که اینجوری توی یک کلبه‌ای توی قفس نیمه برهنه است، مشخصه که یک آسیبی بهش رسیده. این مأمور FBI نمیتونه بیخیال این چیزا بشه. یه حسی بهش میگفت این کیس مهمتر از اون چیزیه که ما داریم از خارج باکس بهش نگاه میکنیم. انقدر به این کیس میچسبه، انقدر با قاضی‌های مختلف صحبت میکنه که بالاخره از سمت FBI یک حکم بازرسی میگیره. اینجا یعنی دیگه کیس از دست پلیس‌های محلی در اومده رفته دست FBI و وقتی این اتفاق بیفته اولا که خب خیلی بده، چون نشون میده که پلیس‌های محلی اونقدری لایق نبودن، انقدر موفق جلو نرفتن که بتونن یک کیسی رو حل کنن. دوم از همه این که نشون میده اون کیس حساسیه که پای FBI اومده وسط. این مأمور معتقد بود
نیروهای پلیس محلی خیلی خوب تحقیق نکردن و عملاً از سر خودشون باز کردن. وقتی هم کیس میفته دست FBI، پلیسای محلی دیگه نمیتونن رو حرف FBI حرفی بزنن، چون درجاتشون، رتبهشون خیلی با هم فرق داره و FBI خب خیلی بالاتره. حالا من میخوام بهتون بگم نیروهای پلیس محلی چجوری خونه جیمز رو گشته بودن، یعنی خسته نباشن واقعاً با این گشتنشون. رفته بودن داخل خونه جیمز، بهش گفته بودن ما میخوایم خونت رو بگردیم، به ما جای کسیدی رو نشون بده. و جیمز هم دست اینا رو گرفته بود، برده بود 4 تا اتاق و جایی که خودش میدونست هیچ خبری توشون نیست، خیلی همه چیز مرتبه، خیلی همه چیز ترتمیزه، اونجاها رو نشون داده بود. نیروی پلیس هم گفته بود اوکی حله دیگه، نه کسیدی نیست، و رفته بود. اما وقتی FBI میاد وسط، اینچ به اینچ، وجب به وجب این کلبه رو میگرده، از زیرزمینش گرفته، حیات این کلبه، همه جا رو میگرده و در نتیجه این گشتن کشفهای بسیار عجیبی میکنن. توی یکی از اتاقای این کلبه یه قفس پیدا میکنن، دقیقاً شبیه همون قفسی که کسیدی داخلش بود توی عکسای دارک وب. یه فریزر وجود داشت. وقتی در فریزر رو باز میکنن میبینن یک عالمه بسته های گوشت وجود داره و این بسته ها گوشت های انسانه. حالا سوای این که بعدها این گوشت ها رو میبرن آزمایشگاه و میفهمن که این گوشت ها متعلق به بدن آدمی زاده، روی این بسته های گوشت هم نوشته شده بود، مثلا نوشته شده بود رون پا، نمیدونم کتف، یه همچین اسامی روش نوشته شده بود، قشنگ ارگانایز شده بود. حتی تاریخ هم روشون داشت، بعضیاشون مثلا مال تاریخ 24 جولای بود. یه ترازوی مخصوص گوشت همون توی اون اتاق بود، از این ترازو گوشت هایی که توی قصابی‌ها میریم وجود داره، از همونا. و فقط این کلبه نبود که چیزهای خیلی عجیبی داخلش بود، ملک کناریش هم پلیس کشف‌های عجیبی میکنه. اما ملک کناری چه ملکی بود؟ ملک بغلی یک خونه متروکه‌ای بود متعلق به پدر بزرگ کسیدی. به خاطر کارهای انحصار وراثت و یه سری چیزهای قانونی، پروسه های قانونی، کسیدی نتونسته بود این خونه رو برای خودش برداره و از نظر قانونی هم حق استفاده از اون خونه رو نداشت. خب این ملک همینجوری متروک مونده بود تا حالا بتونن از نظر قانونی تکلیفش رو مشخص کنن. توی این خونه پلیس یک عالمه اسکلت و استخون پیدا میکنه، به علاوه بیش از 200 تا عکس همراه با دوربین عکاسی که این عکس ها واقعا عکس های وحشتناکی بودن. راجع به این عکس ها جزئیات خیلی زیادی در اختیار مردم قرار ندادن، منتشر نکردند. در همین حد گفتن که بیش از 200 تا عکس بوده، عکس ها خیلی وحشتناک بودن، خیلی افتضاح بودن و برخی از این عکس ها کسیدی رو داره نشون میده که به طرز وحشیانه‌ای داره آسیب میبینه. حالا من جلوتر این عکس هایی که مربوط به کسیدی هست رو بهتون میگم. اما بقیه عکس ها رو نگفته بودن که آیا از افراد دیگه‌ای هم محتوا سازی شده، آیا تصاویر دیگه‌ای هم وجود داره. اینها رو محرمانه نگه داشته بودم، برای همین من هم نمیتونم دقیق بهتون بگم کل این 200-300 تا عکس چه محتوایی داشت. خب قطعا الان همتون فکر میکنید که جیمز قاتل دیگه، درسته؟ درسته. اما ما اینجا یه دونه قاتل نداریم، ما با یه شخص دیگه هم کار داریم. جیمز رو که دستگیر میکنن، به محض اینکه میبرنش توی اتاق بازجویی، جیمز اسم یک مرد دیگه ای رو میاره به نام تیموتی نورتن. میگه که این کارا تقصیر من نیست، شما برید خیر تیموتی رو بگیرید. میگن چرا؟ تیموتی کیه؟ میگه من کلبم رو اجاره داده بودم به یک آقایی به نام تیموتی و این کارها کار اونه. تیموتی هم یک آقای 56 ساله بود، دقیقاً مثل جیمز راننده کامیون بود. خب پلیس خیلی اهمیت نمیده به این حرف جیمز. مهمترین موردش اینه که پلیس توی گوشی جیمز دیده بود عکس داره از کسیدی. قشنگ برای پلیس مثل روز روشن بود که این جنایت ها رو هر دوی این آدم ها دارن با هم انجام میدن. جیمز و تیموتی
16 سپتامبر دستگیر میشن به اتهام آدمربایی و پلیس هنوز امید داشت که اینا بگن چه بلایی سر کسیدی اومده، کسیدی کجاست و بتونن کسیدی رو زنده پیدا کنن. اما بعد از بررسی تمام استخونها، بعد از بررسی تمام گوشت هایی که داخل این کلبه وجود داشت، نیروی پلیس توی آزمایشگاه جنایی FBI به این نتیجه میرسه که متاسفانه کسیدی به قتل رسیده، کسیدی تکه تکه شده و هرگز شانس این رو پیدا نکردن که بتونن کسیدی رو نجات بدن. کیس از آدمربایی برای جیمز و تیموتی تبدیل میشه به قتل درجه 1. ما الان توی سال 2021 هستیم. پرونده بسیار پرونده دارک، ترسناک و عجیبی بود برای نیروهای پلیس. خیلی دنبال این بودن که بفهمن چه اتفاقی برای کسیدی افتاد و بتونن آخرین لحظات قبل از مرگ کسیدی رو بفهمن. یادتونه گفتم بیش از 200 تا عکس پیدا کردن و یه سری از این عکس ها مربوط به کسیدی بود. حالا بیشتر بهتون میگم این عکس ها چی بود. این تصاویری که کسیدی داخلشون بود حال پلیسا رو خیلی بد میکنه. نشون میداد توی این عکس‌ها کسیدی به یک جره ثقیل بسته شده، دست و پاش بازه، یه حالت ضربدری فکر کنم بهش میگیم. و توی این عکس‌ها همینطوری دست و پاش داشت کش می اومد، در حال جدا شدن بود. اعضای بدنش در حال تکه تکه شدن و جدا شدن از بدنش بودن و عکس با عکس هی این جدا شدن و تیکه تیکه شدن بیشترم میشد. اما خب سر کسیدی توی این عکس‌ها افتاده بود یه گوشه. حالتی بود که انگار یا بیهوشه یا اینکه از قبل مرده. چیزی که خیلی این وسط حال آدمو بد میکنه، جدا از این نوع قتل وحشتناک همراه با شکنجه، اینه که از این صحنه، از این اتفاقات داشتن محتوا سازی میکردن، داشتن عکس برداری میکردن تا توی دارک وب بتونن بفروشن. آدم باید به چه درجه ای از خشونت توی زندگیش برسه، به چه درجه ای از عوضی بودن برسه که چنین محتواسازی بخواد انجام بده. بالاخره بعد از چندین و چند روز بازجویی‌های خیلی سفت و سخت، تیموتی اعتراف میکنه به قتل. میگه بله، هم من هم جیمز دست داشتیم توی قتلا، اما اصل برنامه رو جیمز میچید. جیمز کسی بودش که مدیریت رو انجام میداد، این نقشه ها رو چیده بود، اون به من میگفت این کارا رو بکن. میگه حتی ما از قبل برنامه نریخته بودیم برای اینکه سر کسیدی همچین بلایی بیاریم. یه روز جیمز به من میگه کسیدی توی خونه من خوابه، بیا بریم سراغش، بهش حمله کنیم و یه برنامه هایی براش در نظر داریم. میرن سراغ کسیدی. تیموتی پاهاشو نگه داشته بود، جیمز دستاشو به زور دست و پاشو میبندن که نتونه فرار کنه، نتونه از خودش دفاع کنه، حالا مشت و لگدی بزنه. روی سرش یک کیسه میکشن و توسط این کیسه کسیدی به خفگی میرسه. ببینید ما نمیدونیم چقدر این حرف ها صحت داره، چون عملاً جسدی باقی نمونده بودش که نیروی پلیس بتونه آزمایش کنه و علت مرگ رو بفهمه. اینها همه اعترافاتیه که تیموتی داره میکنه. اما خب توی عکس ها هم بهتون گفتم نشون داده شده بودش که گردن کسیدی افتاده بود و چشاش هم بسته بود. یه حالتی بودش که انگار بیهوشه یا از دنیا رفته. یعنی اینجوری که تیموتی داره میگه ما زجرکشش نکردیم. به هر حال بعد از خفه کردن کسیدی، همون جوری که توی عکس ها نیروی پلیس دید، وصلش میکنن به یه جره ثقیلی که اعضای بدنش تکه تکشه، چون که به این نتیجه رسیده بودن اگر بخوان با حالا چاقو و اره و چیزی این کار رو انجام بدن، هم خیلی بیشتر زمان بره، هم انرژی بیشتری باید بذارن، هم خیلی سخت‌تره. این ایده رو میدن که خب بیا اینجوری با جره ثقیل بدنش رو تیکه تیکه کنیم. این کار رو انجام میدن و اندام تکه تکه شده کسیدی رو شروع میکنن کیسه کردن، با ترازو وزن کردن، داخل وان همون میذارن، یه سری از اندامش رو داخل یخ و اینا میذارن که حالا خراب نشه، به فساد نرسه. هر چقدر از این دو نفر نیروی پلیس میپرسه هدف شما چی بود؟ برای چی این بلا رو سر کسیدی آوردید؟ اصلا حرف نمیزنن. هیچی نمیگن.
خود پلیس حدسش اینه توی این پرونده که اینا به خاطر محتواسازی توی دارک وب این کار رو انجام دادن، به خاطر حالا فروش عکس‌ها، فروش گوشت بدن کسیدی توی دارک وب. اما این رو هم پلیس نمیتونست قبول کنه که چیزی که تیموتی گفت. یه روز جیمز اومد به من گفت بیا بریم سراغ کسیدی و یهو رفتیم و دست و پاشو بستیم و تصمیم گرفتیم بکشیمش. پلیس توی تلفن همراهشون یک عالمه پیام پیدا میکنه، به هم تکست داده بودن، با هم تکست رد و بدل کرده بودن و کل این اتفاقها رو برنامه ریزی کرده بودن. شما وقتی برنامه یک قتل رو ریختی دیگه نمیتونی چنین ادعایی کنی که جیمز اومد یهو به من گفت و بعدم با عقل جور در نمیاد. یه نفر اومده یهو بهت میگه بیا همچین جنایت، بیا یک نفر رو بکشیم، تیکه تیکش کنیم، گوشتشو برداریم و تو هم بگی اوکی کول. تیموتی توی صحبت‌های بیشتر به پلیس اعتراف میکنه که قربانیان دیگه هم بود. البته خیلی هم پلیس به این اعتراف نیاز نداشت، چون کاملا از گوشت‌ها و استخون‌هایی که توی اون خونه، از عکس‌هایی که پیدا کرده بودن مشخص بود که کسیدی تنها قربانیشون نبود. اما خب تیموتی این رو تایید میکنه و وقتی ازش میپرسن که قربانی‌های دیگر رو چطور پیدا میکردید، تیموتی میگه معمولاً ما میرفتیم دم والمارت. والمارت یک فروشگاه زنجیره‌ایه مثلا کوروش خودمون توی تهران، ولی اون زمانی که من ایران بودم کوروش محیطش با کلاس بود، والمارت محیطش اینجوری با کلاس نیست، به خاطر اینکه قیمت اجناس خیلی متغیر داخل والمارت و آف زیاد توش میذارن، تخفیف زیاد میذارن. شما از هر قشری به خصوص قشر متوسط رو به پایین آدم توی والمارت زیاد میبینید. تیموتی میگه ما میرفتیم دم والمارت وای میستادیم و خب یک زنی رو نشون میکردیم، میدزدیدیمش و بقیه ماجرا. این رو هم میگه به صورت آنلاین هم چند تا قربانی پیدا کرده بودیم. حالا توی یک پلتفرم آنلاینی با یکی آشنا میشدن، میکشوندنش یه جا به هوای، حالا هر کاری، دیت، هر چیزی، و به قتل میرسوندنش، تا از گوشت بدنش استفاده کنن، تا از تمام اتفاقات، تمام کارهایی که دارن باهاش انجام میدن محتوا سازی کنن. این دو نفر وارد دادگاه میشن. توی دادگاهاشون اتفاق خاصی نمیفته که من الان بخوام براتون تعریف کنم، پس مستقیم بپریم به جایی که قاضی بهشون حکم میده. به تیموتی حبس ابد میدن، به جیمز حکم اعدام. یک مقدار میخوام از جیمز و تیموتی بیشتر براتون بگم. اصلا جیمز و تیموتی کیان؟ جیمز دیوید فلیپس توی سال 1963 به دنیا اومد. اسم پدرش چارلز بود، اسم مادرش مری. دوران کودکیش یک دوران کودکی بسیار نرمالی بود. وقتی میگم نرمال به معنای واقعی نرمال، به حد امکانات در اختیارش بود، به حد خانواده‌اش بهش اهمیت میدادن، به حد دوست داشت. توی دوران مدرسه، توی محیط مدرسه شرایطش اوکی بود، نه خیلی خارق‌العاده و آنچنانی بود همه چیزش استثنایی باشه و نه خیلی تحت خشونت و ظلم و فقر بود. واقعا یک زندگی نرمالی که ما توی خیلی از خانواده‌ها اطرافمون میبینیم. از دبیرستان فارغ التحصیل شد و البته با نمره‌های بسیار عالی، یعنی اون زمان جزو دانش آموزهای افتخاری بود که فارغ التحصیل میشه. سال 1981 میره به ارتش میپیونده. چند سال توی ارتش خدمت میکنه. سال 2009 ازدواج میکنه، اما بعد از چند سال زندگی مشترک همسرش طلاقش میده، از هم جدا میشن. دلیل این طلاق همین بود که جیمز یه سری اخلاق و رفتاری نشون میداد که همسرش خیلی نمیپسندید. خیلی ذکر نکردن توی منابع که دقیقاً چه کارهای دارکی میکرد. خب ما میتونیم حدس بزنیم دیگه چه ویژگی‌های اخلاقی میتونه یه همچین قاتلی داشته باشه تو زندگی مشترکش با زنش. این آدم برای خودش میچرخید، دایره دوستای زیادی داشت و حتی توی کارهای خیرخواهانه توی کلیسای اون محله هم خیلی فعال بود، خیلی اکتیو بود، جوری که سال 2019 یه لوح افتخاری به این آدم میدن که تو انقدر خوبی، انقدر مهربونی، انقدر به آدم‌ها کمک میکنی توی کلیسا. صفحه فیسبوک داشت، خیلی توی فضای مجازی فعال بود و عجیب ترین نکته راجب جیمز این بودش که
از ازدواجش با اون همسرش یک دختر داشت. این دخترش 2 تا بچه به دنیا آورده بود. یک نوه دختر و یک نوه پسر هم داشت. یعنی جیمز یک پدر بزرگ بود. من نمیتونم درک کنم. تو چطوری دختر داری خودت؟ نوه دختر داری، نوه پسر داری، بچه تو زندگیت داری. حالا بچه منظورم اینه که خب معمولا افرادی که یه مقدار سنشون بالاتره و صاحب نوه میشن، اون نوه رو مثل بچه خودشون حتی گاهی اوقات بیشتر دوست دارن. حداقل این چیزیه که من توی مادر بزرگ پدر بزرگ خودم دیدم. تو چطوری همچین خانواده‌ای داری و چنین جنایت‌هایی انجام میدی؟ به هر حال این جیمز بود. بریم سراغ تیموتی. تیموتی متولد سال 65 بود. تیموتی هم خانواده بسیار معمولی داشت. یک پدر مادری با وضع مالی متوسط، تفریح‌های معمولی، تفریح‌هایی که هر بچه‌ای بهشون نیاز داره. دوران تحصیلش خیلی نرمال بود. خانواده‌اش دوستش داشتن، بهش عشق میدادن، سفر میرفتن در طول ماه، دایره دوستاش بزرگ بود. هیچ چیز عجیبی من توی کودکی تیموتی مثل جیمز دقیقاً نتونستم پیدا کنم. تیموتی هم وقتی از دبیرستان فارغ التحصیل میشه با نمره‌های بسیار بالا و عالی میاد بیرون. یعنی جوری که توی هر دانشگاهی اگر میخواست بره درس بخونه، دست رو هر دانشگاهی میذاش، رو هوا میزدنش. اما تیموتی هم تصمیم میگیره به جای اینکه حالا بره سراغ یک شغلی یا اینکه ادامه تحصیل بده، به ارتش بپیونده. وارد ارتش میشه و میشه خلبان هلیکوپتر. توی آگوست 83 با یک خانومی ازدواج میکنه، اما این ازدواج خیلی طولانی نبود مثل جیمز که چند سال با هم بمونن، بچه دارشن، بعد جداشن. زود از هم طلاق میگیرن. باز دلیلش ذکر نشده، اما ما میتونیم حدس بزنیم احتمال خیلی زیاد همسرش نقاط تاریکی در تیموتی پیدا کرده. تیموتی یه ذره خلافش سنگین‌تر از جیمز بود. توی سال 90 دستگیرش میکنن به خاطر اینکه چک‌های جعلی نوشته بود و همینطور چندین و چند بار اجاره خونش رو پرداخت نکرده بود. صاحب خونش ازش شکایت میکنه، همه این شکایت‌ها با هم جمع میشه و خب یه مدت میندازنش زندان. بعضی منابع گفتن 1 سال میافته زندان، بعضی منابع گفتن 2 سال میره زندان. خیلی همونش مهم نیست. مهم اینه که سال 93 یک اتفاقی میفته و توی این اتفاق ما میفهمیم که تیموتی از زندان اومده بیرون. یعنی زیر 3 سال حکم میگیره برای اون کلاهبرداری‌ها و حالا پرداخت نکردن اجاره خونه. این اتفاق چی بود؟ یک سانحه آتش سوزی پیش میاد و توی این سانحه تیموتی به خاطر سوختگی درجه 2 و درجه 3 توی بیمارستانی مدت زیادی بستری میشه و تحت درمان قرار میگیره. خب به خاطر اینکه عضو ارتش بود، بیمه داشت و شانسی که آورده بود هزینه‌های درمان رو نیاز نداشت خودش بده. اما یکی از خاطرات خیلی بد تیموتی بود این اتفاق، این آتش سوزی. همیشه به بدی از این موضوع یاد میکنه. 1 سال بعد که یه مقدار خوب میشه، توی مارچ 94 با همسر دومش آشنا میشه، با هم ازدواج میکنن، اما این ازدواج هم خیلی دووم نمیاره. اصلی ترین دلیلش هم این بود که مدام میرفت پیش جیمز. یعنی تیموتی به جای اینکه حالا تازه با یه خانومی ازدواج کرده زیاد پیشش بمونه، باهاش وقت بگذرونه برای اون زندگی مشترک، چند شب در میون همسرش رو ول میکرد، میومد پیش جیمز. یعنی توی این زمان دیگه این 2 نفر حالا با هم آشنا شدن. هرگز همین 2 نفر نمیگن چطوری با هم آشنا شدن. توی ارتش، بعد از ارتش، مشخص نمیشه. اما اینجا دیگه با هم آشنا شده بودن که تیموتی میرفت خونه جیمز. و خب برای چی میرفت خونه جیمز؟ ما الان میتونیم بفهمیم دیگه، برای انجام یه سری کارهای جنایتکارانه. به خاطر این بی اهمیتی ها به زندگی مشترکشون همسر دومش هم ازش جدا میشه. دوباره برگردیم به کیس، برسیم به سال 2021. زمانی که این 2 نفر در انتظار دادگاه نهاییشون بودن، چون تجدید نظر زده بودن روی حکمشون، حالا میخواستم ببینن که این تجدید نظر به کجا میرسه. یه اتفاقی میفته. کلبه جیمز آتیش میگیره و وقتی میگم آتیش یعنی قشنگ هیچی ازش باقی نمیمونه.
این آتش سوزی خیلی عجیب بود. من خیلی تحقیق کردم که ببینم علتش چی بود. بالاخره هر آتش سوزی یک علتی داره دیگه. اما هیچ جا کاور نکرده بودن دلیل این آتش سوزی رو. من خودم 2 تا احتمال میدم. احتمال اول که واقعا چیز غریبی نیست اینه که تیموتی و جیمز توی زندان تونستن یه کسی رو پیدا کنن، حالا یه هزینه‌ای بهش پرداخت کنن و این آدم بفرسته خارج از زندان، چون دارن زندانی ها، اونایی که توی گنگ های مختلفن، توی اکیپ های مختلفن، خارج از زندان هم خیلی برو دارن. هزینه پرداخت کردن تا یه نفر بره و خونه جیمز رو آتیش بزنه. حالا بهتون میگم چرا من این نظریه اومد تو ذهنم جلوتر. یکیش اینه، دومیش هم این که این خونه توسط خود مردم محلی آتیش گرفته. یادتونه گفتم به اون منطقه میگفتن اسپوکی، یعنی همینطوری قبل از کشف این جنایت ها مردم از اون منطقه میترسیدن. مردم میگفتن که وای این محل جن زده است، ارواح شبا توی این منطقه راه میرن، شیطان در حال نمیدونم فوتبال بازی کردنه و این حرفا. حالا دیگه این جنایت ها هم اتفاق افتاده بود، خیلی شایعه پخش شده بود، شایعه زیاد شده بود که این کسایی که اینا میخوردن روحشون توی اون خونه همینجوری وله داره واسه خودشون میچرخه و محلی ها خونه رو آتیش زدن به خیال اینکه خب بره این شر تموم شه، این لوکیشن نحس از بین بره، حالا توی باورهای خرافی. برای این آتیش سوزی هم هیچ کس متهم نشد. عجیبه دیگه، صحنه جرم این خونه. وقتی دادگاه این 2 نفر هنوز تموم نشده، وقتی حکم نهایی براشون صادر نشده، رو حکمشون اعتراض زدن، باید پلیس محافظت کنه از اون خونه، اما الان آتیش گرفته و اصلا دلیلش هم مشخص نیست. 28 اپریل 2023 جیمز یه اعتراض جدیدی میزنه روی حکمش. اعتراض آلفرد میزنه. این اعتراض آلفرد چیه؟ این اعتراض میگه که شخص مجرم به جرم خودش اعتراف کرده اما قبول نداره که مجرمه و میگه بیایید به من ثابت کنید من مجرمم. برای اثبات نیروی پلیس باید مدارک و شواهد رو دوباره توی دادگاه نشون بده. هیئت منصفه بیان توی دادگاه تمام این مدارک و شواهد رو بررسی کنن و بعد تصمیم بگیرن که این آدم مجرم هست یا نه. چرا تکیه میکنه به این حکم آلفرد؟ چون که توی دادگاه اولشون بر اساس مدارک خیلی مانور ندادن، بیشتر بر اساس اعترافات خودشون مانور دادن. یادتونه توی آتش سوزی خونه 2 تا احتمال دادم از سمت خودم. احتمال اولی رو گفتم فکر میکنم که جیمز یه کسی رو پیدا کرده، یا حالا تیموتی، اینا یه کسی رو پیدا کردن، بهش یه پولی دادن که بره خونه رو آتش بزنه. 2 سال بعد جیمز اعتراض زده روی حکمش و پلیس باید مدارک نشون بده توی دادگاه. چه مدارکی؟ مدارکی که توی آتیش سوخته، مدارکی که ضبط نکردن خیلی. برای همین من این احتمال رو دادم. به نظرم جیمز این تو سرش بوده که اول تمام مدارک رو از بین ببرم و بعدش بیام این اعتراض رو بزنم. نیروی پلیس هم که مدرکی نداره که. به هر حال بعد از این اعتراض زدنش مدارک رو، هر چیزی که باقی مونده بود، بررسی میکنن و حکمش رو تغییر میدن. میگن که خیلی خوب، اعدامو برات برمیداریم، حبس ابد بدون امکان آزادی مشروط بهت میدیم. تیموتی هم این وسط میگه کی به کیه؟ خب بذار منم اعتراض بزنم. ادعای بیگناهی میکنه، میگه همه این کارا رو جیمز کرده. اما قاضی خیلی اهمیت نمیده، رد میکنه این اعتراض رو. این کیس به خودی خود خیلی دارک بود. توی منطقه هم اتفاق افتاده بود که شهرستان کوچیک بود و اینا همه باعث شده بود که شایعات خیلی بیشتر و بیشتر پخش راجع به این پرونده. یکی از این شایعات که دهن به دهن میچرخید این بود که این 2 نفر با قطعیت داشتن به بقیه آدم‌ها گوشت میفروختن. بعضی وقتها برای اطرافیانشون ساندویچ گوشت و اینجور چیزا درست میکردن. یه نفر میاد توی دادگاه، یکی از همسایه هاشون بود، شهادت میده، میگه من یه بار دیدم یه پوستی شبیه پوست آدمیزاد از یک درختی کنار کلبه اینا آویزون شده. خیلی هم وحشت کردم ولی با خودم گفتم نه دیگه، پوست حیوونه و این موضوع رو جدی نگرفتم.
برای همین پلیس یه سری از اطلاعات و مثل جزئیات دقیق عکس‌هایی که پیدا کرده در اختیار عموم قرار نداد. یعنی همینطوری به قول خودمون نزده اهالی اون محل داشتن میرقصیدن. همینطوری شایعاتی بود که پخش شده بود. توی دارک بودن و وحشتناک بودن جنایات این دو نفر که اصلا شک نیست، ولی پیازداغ قتلاشون هم خیلی زیاد شده بود توسط مردم. پلیس احساس میکرد اگر بیاد اطلاعات بیشتری رو پابلیش کنه، به معنای واقعی ترس و وحشت بین مردم به وجود میاد، اون نظم و امنیت توی شهر از بین میره. ولی خب یه سری نظریه همین وسط وجود داره، توسط چند تا محقق این نظریه ها ارائه داده شده. محقق هایی که روی این پرونده تحقیق کردن، بررسی کردن. خوب اینا رو هم با هم مرور کنیم. من میخوام جالب ترین نظریه رو براتون بگم. این نظریه میگه که کسیدی از زمان قدیم جیمز رو میشناخت به خاطر پدر بزرگش. خونه ملک پدر بزرگش دقیقاً کنار کلبه جیمز بود دیگه. یه جورایی هم جیمز واقعاً همسن پدر بزرگش بود، همسن پدر بزرگ کسیدی. حالا کسیدی گفته بود که احساس کرده بود کسیدی هر از گاهی مواد مخدر میکشه. خب جیمز و تیموتی هم از اینایی بودن که هر از گاهی یه چیزایی، یه دراگی مصرف میکردن. تو این نظریه میگه این سه نفر بعضی وقتا میشستن با هم دراگ مصرف میکردن و اتفاقا خیلی هم به BDSM علاقمند بودن. توی یک مقطعی با دارک وب آشنا میشن. گفتیم که جیمز حالا برخلاف اینکه سنش بالا بود، اما خیلی توی فضای مجازی هم اکتیو بود. خب احتمال غریبی نیست که با دارک وب هم آشنایی داشته باشه. بعد از آشنایی توی دارک وب میفهمن که اگر فعالیت هایی توی زمینه BDSM انجام بدن، میتونن یه سری از هزینه های زندگیشون رو در بیارن. همون وسط ها یکی توی دارک وب بهشون پیشنهاد میده که کسیدی رو بکشن، گوشتاشو تیکه تیکه کنن و براش بفرستن. در ازای این کار بهشون بیت کوین میده. در واقع سفارش یه سری محتوای عجیب و غریب و در آخر یک قتل به این دو نفر میده. جیمز و تیموتی قبول میکنن و در ابتدا شروع میکنن محتوا سازی از کسیدی. یادتونه عکسی که دست پلیس رسیده بود و بعد اون 7 عکسی هم که داخل گوشی جیمز پیدا کردن، کسیدی هنوز زنده بود، نیمه برهنه بود، توی یک قفسی بود، دست و پاش بسته شده بود، خیلی وضعیت بدی داشت. من برای همین این نظریه رو دارم بیان میکنم، چون خیلی نزدیک به واقعیته. این محتوا سازی رو انجام میدن، عکس ها رو برای اون شخص میفرستن. حالا مشخص نمیشه اون شخص سفارش دهنده اصلا مبلغی به اینا پرداخت میکنه یا نه، چون رهگیری بیت کوین چیز راحتی نیست. به هر حال این عکس اینطوری توی دارک وب پخش میشه و میرسه به دست اون مأمور FBI. این منبع در ادامه میگه دلیل این که دادستانی خیلی روی ارتباط این سه نفر توی دادگاه مانور نداد، به خاطر این بود که دلش نمیخواست نقش کسیدی رو برای هیئت منصفه بد کنه و یه وقت هیئت منصفه حکم کمتری به این دوتا قاتل بدن. اون چیزی که مهم بود این بودش که کسیدی به این دو نفر اطمینان کرده بود و این دو نفر به طرز خیلی بدی ازش سوء استفاده کرده بودن و به قتل رسونده بودنش. حالا مهم نیست که کسیدی یک سکسی مثلا اگر با اینا داشت، مهم نیستش که با هم میشستن مواد مخدر مصرف میکردن. ببینید البته اینا همه نظریه است، باز هم صحت نداره 100%. ما فقط داریم در حد نظریه عنوانشون میکنیم، نمیشه 100% جاج کرد. مهم اینه اتفاقی که برای کسیدی افتاد بسیار غم انگیز و وحشتناک بود و هیچ انسانی لایق این نیست که اینجوری جونش رو از دست بده، اینطوری ازش محتوا سازی شه و بعد از مرگش همچنین بلایی سر اجزای بدنش بیارن. اگر این تحقیقات درست باشه نشون میده که دارک وب نقش اصلی توی این کیس داشته و یک نفر دیگه هم قاتله، همون کسی که این پیشنهاد رو داده. فراموش نکنید اشخاصی که میان پیشنهاد یک قتل رو به یکی دیگه میدن شخص معمولی حساب نمیشن، اونها هم قاتلن، فقط قاتلان زرنگتری هستن. قاتل هایی هستن که نمیخوان دست خودشون به خون آلوده شه،
اما تمایل شدید به اتفاق افتادن قتل دارن، به دیدن جنایت دارن و نمیخوان دست خودشون رو خونی کنن، کثیف کنن، به یکی دیگه این سفارش رو میدن. این به معنا نیستش که قاتل نیستن. باز یه سری شایعه توی این کیس وجود داره، میگن توی اتاق بازجویی خود تیموتی و جیمز اعتراف کرده بودن که یه بیزینس کوچیکی با گوشت آدم‌ها می‌کردن، اما من نتونستم صحت این حرف رو خیلی تایید کنم، چون توی منابع موثق من این رو ندیدم. توی بعضی از جاهایی که حالا در حد شایعه اونا هم ذکر کرده بودن وجود داشت. نمیدونم چقدر این حرف درسته یا نه. خاله کسیدی نمیتونه براش مراسم ترحیم بگیره. خب به خاطر اینکه جسدی وجود نداشت. اما تمام اطرافیانش، دوستان کسیدی ازش به خوبی یاد میکنن. میگن که صدای خیلی قشنگی داشت، آواز میخوند. ما بارها بهش پیشنهاد داده بودیم که برو آواز رو ادامه بده و تو به یه جایی میرسی، اما متاسفانه کسیدی اصلا از نظر روانی توی لولی نبود که بتونه هنر آواز رو ادامه بده به صورت حرفه‌ای. اعتماد به نفسش رو هم نداشت. توی فیسبوک براش خیلی محتوا سازی میکنن، مردم هم همینطوری زمانی خیلی ترند میشه، خیلی همه تأسف میخورن از این مرگ وحشتناک. بن رو یادتونه، همسر کسیدی. بن میاد توی یه منبع خبری صحبت میکنه، میگه که من بارها و بارها به کسیدی پیشنهاد داده بودم که بیا دوباره برگردیم پیش هم، بیا با هم زندگی کنیم، بیا همه چیز رو از نو با هم میسازیم. حتی توی یک مقطعی متوجه شدم که اون علنا بی خانمان، علنا جایی رو برای زندگی نداره. بهش پیشنهاد دادم بیا با من زندگی کنم، اما کسیدی قبول نمیکرد. کسیدی خیلی اصرار داشت که من میخوام رو پای خودم وایسم، من میخوام خودم مستقل باشم. میگفت کسیدی خیلی امید داشت که زندگیشو دوباره میتونه از نو بسازه. میگفت حال من بهتر میشه، یه روزی میرسه که من میتونم رو پای خودم وایسم، میتونم زندگیمو اون جوری که همیشه تو رویاهام تصور میکنم بسازم. عکس کسیدی چه توسط سرچ کردن خود اون مأمور FBI کشف شده باشه، چه توسط یک شخص ناشناس به دست مأمور FBI رسیده باشه، در هر دو صورت ما باید از این دو نفر تشکر کنیم. اگر که خود مأمور FBI پیدا کرده که واقعا کشف خیلی عالی کرد، چون باعث شد 2 تا قاتل دستگیرشن، یک عکس کوچیک رو ساده از کنارش رد نشد. اگر یک شخص ناشناس این عکس رو ارسال کرده، واقعا کار قشنگی انجام داده، با اینکه توی یه همچین محیطی بود، توی دارک وب بود، اما پلیس رو آگاه کرده. نظر شما راجع به این پرونده چیه؟ شما فکر میکنید شایعاتی که راجع به این 2 نفر پخش شده درسته؟ شایعاتی که میگه این 2 نفر تو کار اصلا بیزینس گوشت آدم بودن؟ آیا مشتریهای خاصی داشتن؟ مادر کسیدی چی شد؟ واقعا به نظرتون اتفاقی مادرش مرد و حالا چند وقت بعدش هم کسیدی مرد؟ یا فکر میکنید این مادر و دختر قتل‌هاشون به هم ربط داشته؟ منتظر خوندن نظراتتون هستم. ممنون که تا اینجا با من همراه بودید. اگر فراموش کردید لایک کنید، خوشحال میکنه لایک شما من رو. اگر تازه وارد چنل من شدید، این اولین ویدیویی هست که دارید میبینید و دوستش داشتید، پرونده های جنایی رو میپسندید، با سابسکرایب کردنتون من و تیمم رو خوشحال تر کنید. هر چقدر جمع ما بزرگتر باشه، انرژی بیشتری داریم که کیس های جدید و تعریف نشده رو بیایم براتون به زبان فارسی کاور کنیم. ممنون با من تا اینجا همراه بودید. بیشتر از این وقتتون رو نمیگیرم. به امید دیدارتون توی پرونده های بعدی.